پس آنگاه زمین به سخن در آمد و آدمی خسته و تنها و اندیشناک بر سر سنگی نشسته بود، پشیمان از کرد و کار خویش. و زمین به سخن در آمده با او چنین می گفت: به تو نان دادم من و علف به گوسفندان و به گاوان تو و برگهای نازک تره که قاطق نان کنی. انسان گفت: می دانم. پس زمین گفت: به هر گونه صدا من با تو به سخن در آمدم، با نسیم و باد و با جوشیدن چشمه ها از سنگ و با ریزش آبشاران و با فرو غلطیدن بهمنان از کوه، آنگاه که سخت بی خبرت می یافتم و به کوس تندر و ترقه طوفان. انسان گفت: می دانم، می دانم، اما چگونه می توانستم راز پیام تو را دریابم؟ پس زمین با او با انسان چنین گفت: نه خود این سهل بود که پیام گزاران نیز اندک نبودند. تو می دانستی که منت به پرستندگی عاشقم، نیز نه به گونه عاشقی بختیار که زر خریده وار کنیزککی برای تو بودم به رای خیش، که تو را چندان دوست می داشتم که چون دست بر من می گشودی تن و جانم به هزار نغمه خوش جوابگوی تو می شد، همچون نو عروسی در رخت زفاف که ناله های تنازردگیش به ترانه کشف و کامیاری بدل شود، یا چنگی که هر زخمه را به زیر و بمی دلپذیر دیگر گونه جوابی دهد. آی چه عروسی که هر بار سر به مهر با بستر تو درآمد. چنین می گفت زمین: در کدام این بادیه چاهی کردی که به آبی گوارا کامیابت نکردم؟ کجا به دستان خشونت باری که انتظار سوزان نوازش حاصل خیزش با من است؟ آواهن در من نهادی که خرمنی پربار پاداش ندادم. انسان دیگر بار گفت: راز پیامت را اما چگونه می توانستم دریابم؟ می دانستی که منت عاشقانه دوست می دارم. زمین به پاسخ او چنین گفت: می دانستی و تو را پیغام کردم از پس پیغام به هزار آوا که دل از آسمان بردار که وحی از خاک می رسد. پیغامت کردم از پس پیغام که مقام تو جایگاه بندگان نیست، که در این گستره شهریاری تو، و آنچه تو را به شهریاری برداشت نه عنایت آسمان که مهر زمین است. آه که مرا در آن مرتبت خاکساری عاشقانه بر گستره نامتناهی کیهان خوش سلطنتی بود که سرسبز و آباد از قدرت‌های جادویی تو بودم، از آن پیش که تو پادشاه جان من به خربندگی دست ها بر سینه و پیشانی بر خاک نهی و مرا چنین زار به خاری درافکنی. انسان اندیشناک و خسته و شرمسار از ژرفاهای درد ناله ای کرد و زمین هم از آن گونه در سخن: به تمامی از آن تو بودم و تسلیم تو، چون چهار دیواری خانه کوچکی. تو را عشق من آن مایه توانایی داد که بر همه سر شوی. دریغا پنداری گناه من همه آن بود که زیر پای تو بودم.
از خون من پرورده شوی. به دردمندی دندان بر جگر فشردم، همچون مادری که درد مکیده شدن را، تا نوزاده دامن خود را از عصاره جان خیش نوشاکی دهد. تو را آموختم من که به جستجوی سنگ آهن و روی سینه عاشقم را بردری، و این همه از برای آن بود تا تو را در نوازش پرخشونتی که از دستانت چشم داشتم افزاری به دست داده باشم. اما تو روی از من برتافتی که آهن و مس را از سنگ ها و کشنده تر یافتی، که حابیل را در خون کشیده بود و خاک را از قربانیان بدکنشی های خیش بارور کردی. آه زمین تنها مانده، زمین رها شده با تنهایی خیش. انسان به لب گفت تقدیر چنین بود، مگر آسمان قربانی میخواست؟ نه که مرا گورستانی میخواهد، چنین گفت زمین. و تو بی احساس عمیق سرشکستگی چگونه از تقدیر سخن میگویی که جز بهانه تسلیم بی همتان نیست؟ آن افسونکار به تو می آموزد که عدالت از عشق والاتر است. دریغا که اگر عشق به کار می بود، هرگز ستمی در وجود نمی آمد تا به عدالتی نابکارانه از آن دست نیازی پدید افتد. آنگاه چشمان تو را بربسته شمشیر در کفت می گذارد، هم از آهنی که من به تو دادم تا تیغه گاواهن کنی. اینک گورستانی که آسمان از عدالت ساخته اند، دریغا ویران بی حاصلی که منم. شب و باران در ویرانه ها به گفتگو بودند که باد در رسید میان به همزن و پرهیاهو. دیری نگذشت که خلاف در ایشان افتاد و غوغا بالا گرفت بر سراسر خواب، و به خاموش باشهای پرغریب تندر حرمت نگذاشتند. زمین گفت اکنون به دوراهه تفریق رسیده ای، تو را جز زرد روی کشیدن از بی‌حاصلی خیش گزیر نیست. پس اکنون که به تقدیر فریبکار گردن نهاده ای، مردانه باش. اما مرا که ویران تو هم، هنوز در این مدار سرد کار بخواهم. همچون زنی عاشق که به بستر معشوق از دست رفته خیش میخزد تا بوی او را دریابد، سال همه سال به مقام نخستین باز می آیم با عشقهای خاطره. یاد بهاران بر من فرود می آید بی آن که از شخمی تازه بار برگرفته باشم و گسترش ریشه ای را در بطن خود احساس. و ابرها با خس و خاری که در حدوشم خواهند نم، با عشقهای عقیم خیش به تسلیم خواهند پوشید. جان مرا اما تسلایی مقدر نیست، به غیاب دردناک تو سلطان شکسته کهکشانها خواهم اندیشید که به افسون پلیدی از پای در آمدی و رد انگشتانت را
بر تن نومید خیش در خاطره ای گریان جستجو خواهم.